نقاله نه تماشا. Hi friends, you are about to see the best shrimp and fish shop in Kerman, Iran. Let's go to show you. A lot of types and also fresh. Also shrimp. جشن شکلاتی به کویت امارات اینا صادر میشه. This fish is called hamur. It's for export and it's called hamur. As you see. آره. پشت میبینم روده میگو زمانی که بشکه تو آب حل بشه پشتش کامل صورتی میشه. و همین الان شما حرارت بدی به این میگو صورتی میشه. تا گرما نبین صورتی نمیشه. پشتش امیر برادر خودم مراد Ahmet Sevgili Sekreter ya ibnu واحد انا اتشابه يكون لا يسوق گوشتی سفید ترده خوشمزه راحت میتونید صبح کنید و نه قاله نه تماشا. عشق بالا آخر
شیر تازه همه کوچیک‌ها یا درست؟ این تکیگوی کوچیک باشه مثلا برای یه وعده یک چیز زنده آزمون ما این خانم همه چیز زنگیره به شما رو می‌بینم. این ماهی که ماهی رو بخوره شکارچیه دنبال ماهی میکنه تا ماهی رو دو میکنه مناظر کیه؟ ماهی قاضیه قاضی؟ آره زیر روز بیسمه سم تغذیه از زیر روز بیسمه از ماهی زیر بالا کیلو چند ندانی؟ آقا بیا ساده. این کیلو چنده؟ اینا 580 580 گوشتش انگاه حلوا سفید انگاه کره تو پاسده این ماهی سنگسره یا کیفیت حلوالو خورده با این شاماییه کبوترماهی این کیلو چند بود؟ سنگسر 780 کبوترماهی شاماییه گستموش بزرگی ترماهی که به بازار پروتئین داره بداره این کیفیت ماهی این آمور سفیده این کیلو چنده؟ آمور سفید آبی 880 880 بینه؟ هوا کیلو چنده؟ آمور هم کیلویی 480 480 آمور سید جده اینا برسه ای میگیره همین خیلی خورده کشید تو نمیترسم این کیلو چنده؟ شیر 880 880 ماهی سرخو اصلی سرخو از صادرات کیفیت از تازگی انگار نقاشی خداست همینه چی خوشگله دیگه چی دنده ناریزی داره خوراکش اشپر ماهیه چیه مایه؟ اشپر ماهی تخم ماهی زیر ماهی که تو فیزیک میکنه میره تو اشپر ماهی این ماهی گالته معروف به شیر چابا کیفیتشو ببین کیفیت این کیلو چنده؟ 250 این ماهی مقواه؟ آره ماهی سلیمانیه مربوط به ماهی سالم این ماهی پراهوه آهو تو جنگل بهش میگن یا تو همین تا بهش میگن پراهو به چه دنده ریزی داره؟ زبانشو ببین کیفیتش نگه تازه بیش این سرخ و مهاجر آدم تنوع همون هست این سرخ و مهاجره عمانیه تو که این هم صادراتیه؟ آره نگه چه دنده نریزی داره؟ شواله بنده ماهی قوت میده کامل ها نهنگه آچار فرانسه است برای همه چی خوبه برای قلیه برای کباب برای همه چی زرد قدره؟ دونزرد این کیلو چنده؟ این هم 580 580 گوشت
پوستش چجوریه؟ پوستش مثل شیر. مثل شیر آره؟ بابا باتون دم گله جا. آره سکنده. سکنده. نگاه چقدر تازه است. کیفیت ماهی. عالی.